سلام، خوش اومدید به برنامه گیم شو و دومین قسمت از ویژه برنامه اسپایدرمن مورالز که توی این دومین قسمت میخوایم بریم مصاحبه کارگردان بازی اسپایدرمن مورالز یعنی برایان هورتون با مجله گیم اینفورمر رو ببینیم. مصاحبه طولانی نیم ساعته و خب حالا سعی میکنم بخش بندی بذارم براش، یعنی زمان بندی توش بذارم که اون قسمتایی که اون سوالایی که دوست دارید برید مثلا خودتون چیز کنید، ولی پیشنهاد میکنم از اول تا آخرش با من باشین. میخوایم از اول تا آخرش ترجمه کنیم بریم، ولی خب قبل از اون یادتون نره که ویدیوها رو لایک بزنید و صفحه همین گیم شو هم دنبال کنید اگه تا الان این کارو نکردین. اگرم دنبال کردین که دمتون گرم. بریم با هم دیگه ویدیو رو نگاه کنیم. گیم اینفورمر موزیکش هم خیلی توپه. اندرو راینر. خب برایان، منو ببر به روزهای اولی که تصمیم گرفتین مایلز مورالز یک بازی کامل باشه، یه بازی جداگانه باشه. Brian Intihar talked to me a lot about how he introduced Miles into the first game with the concept of really fleshing out his origin story, starting with Marvel's Spider-Man. میگه خب فکر کنم تهیه کننده یا کارگردان نسخه اول اسپایدرمن با من در رابطه با اینکه چجوری مایلز مورالز رو وارد دنیای اسپایدرمن مارولز اسپایدرمن یک کردن و اینکه چجوری اون پایه‌های داستانش یعنی اورجین یا منشأ اون داستانش رو برامون توی اون شماره اول تعریف کردن. And we knew it was essential for us to make a standalone game for Miles based on the foundation we laid in that game. میگه و ما از همون قضیه میدونستیم که باید یه بازی بر اساس مایلز مورالز و فقط مخصوص مایلز مورالز درست کنیم، چون اومده بودیم تو شماره اول یه پایه ها و فاندیشنی براش گذاشته بودیم. So we had a lot of conversations figuring out what it is that we wanted Miles to do, and ultimately we decided it was going to be a story about his growth and his journey to become a hero. و خب بعد از مکالمات بسیار به این نتیجه رسیدیم که می‌خوایم داستان این بازی بر اساس این باشه که مایلز چجوری رشد میکنه و تبدیل میشه به یک اسپایدرمن، مراحل رشد مایلز. یعنی یه جورایی این بازی‌ها که اینجوریان داستانش اینجوریه، ما هم میریم تو اون نقش و میفهمیم که اوکی ما هم داریم یاد میگیریم چجوری باید اسپایدرمن بشیم. چون اسپایدرمن یک اگه نگاه کنید اسپایدرمن هست، فقط یه سری قابلیت‌های پیدا میکنه. اسپایدرمن میره به جنگ آدم‌های مختلف، ولی اینجا مایلز بچه‌ای ببینم 15 16 ساله است، 16 17 ساله است و حالا میخواد با کمک پیتر پارکر و اینا بشه اسپایدرمن. And that was really what our day one conversation was. It was a simple idea, but how do we make Miles feel unique and special and you know really have ownership of being his own Spider-Man. و خب تمام مکالماتون به این نکته ساده رسید که ما می‌خوایم یه بازی بسازیم بر اساس مایلز مورالز که خاص خودش باشه و این بازی انگار یه جورایی مایلز صاحب این بازیه، اونرشیپ خودش داشته باشه و داستان خودش هم بگه. And did those early talks influence kind of the direction that the City That Never Sleeps DLC went in? و آیا اون صحبتایی که داشتین در رابطه با مایلز مورالز می‌کردین آیا تاثیری هم توی DLC سیتی نور اسلیپس بکنم بود؟ من اون رو بازش نکردم هنوز. یکی از DLC مال اسپایدرمن یک بود که برای پلی‌استیشن 4 اومد. میگه آیا مربوط میشه به داستان‌هایی که توی اون سیتی نور اسلیپ بود؟ City That Never Sleeps was part of that conversation. We knew that Miles was going to continue from the end of Marvel Spider-Man through the City Never Sleeps. میگه بله سیتی نور DLC سیتی نور اسلیپس یا شهر هیچ وقت نمیخوابد توی بحثامون میومد و خب ما میدونستیم که داستان مایلز دقیقاً از پایان مارولز اسپایدرمن ادامه پیدا میکنه و خب یه جورایی هم ظاهراً توی اون DLC سیتی نور اسلیپس داستان مایلز هم یه جورایی وارد قضیه شده بوده، بنابراین میگه آره یه جورایی با همون کانکت میشه، با اونجوری به هم کانکت میشن. And then into Miles Morales. So we put breadcrumbs all throughout the city that, you know, the City Never Sleeps to ensure it set us up well for the story we're going to tell. And that میگه برای همین بود که ما توی DLC سیتی نور اسلیپس یه سری خورده نون‌هایی می‌ذاشتیم همینجوری، یعنی یه سری چه می‌دونم اطلاعات کوچولویی می‌ذاشتیم، یه مسیری درست می‌کردیم داشتیم برای کسایی که دنبال کنن اون خط داستانی رو که وصلش کنیم به این اون پلی بود بین اسپایدرمن و مایلز مورالز، اون DLC یه جورایی. That was what was really exciting is as that was being developed and we were figuring out our story, we could actually inform some ideas and concepts for the CTNS content.
میگه و خب نکته جالبش اینجاست که خب در حینی که اون DLC داشت تولید میشد، ما هم به خاطر اینکه میدونستیم داریم مورالز رو میسازیم بهشون چیز ندیم، فیدبک ندیم که آره ما میخوایم داستان این ورکی بره، شما از اون ور اون خورده نونها، اون سرنخ‌هایی که دارید توی اونجا میذارید برای اینکه یه سری کاربرا مثلا بفهمن اوکی بازی بعدی احتمالاً مورالز و اینا، بهشون سرنخ میدادیم که قشنگ هماهنگ با هم رفتیم جلو. And it almost seemed like his training unfolded through those phone conversations that he had in City That Never Sleeps. Like you got some of those beats from Miles of web swinging and stuff like that for the first time. میگه و به نظر میرسه که خیلی از آموزش‌های پیتر به مایلز در حین همون تلفن‌هایی که توی DLC سیتی نورز اسلیپ اتفاق میفته انجام شده. چیزهایی که مثلا ما الان داریم می‌بینیم اسپایدرمن پیتر پارکر داره به مایلز مورالز مثلا تو تار زدن و اینا بهش چیز میکنه. من میگم اون DLC رو بازیش نکردم، متأسفانه وقت نکردم بازیش کنم، دارمشم. و میگه که آره اون یه سری فایل‌های صوتی بوده، میگه ما اون فایل‌های صوتی که اونجا دیدیم داره پیتر بهش آموزش میده، در واقع پس همینا بوده. قضیه این بوده که داشته بهش یعنی به این داستان مرتبط میشه. و حالا شاید اینجا ما خیلی از اون چیزایی که شاید تو فایل‌های صوتی میدیدیم و عملاً تجربهشون کنیم اینجا، یعنی ما از نگاه مایلز اون تلفن‌ها رو دیگه از نگاه مایلز بازی کنیم. Yeah, the thing that was great about this is we wanted to have that year one feel with our game, but we didn't want to go through a lot of the year one, growing pains in our gameplay. So by putting that off screen in some of the conversations was a really good way. میگه خب آره ما می‌خواستیم توی بازی اون حس year one یعنی سال اولی بودن یا تازه کار بودن مایلز رو القا کنیم، ولی نمی‌خواستیم اونجور شخصیتمون یه حالت خیلی دست با چلفتی اینجور چیزا باشه که مثلا حالا پلیر ما بخواد با این دست با چلفتی بودنای این سر کله بزنه. برای این گذاشتیم اونا رو توی فایل‌های صوتی که دست با زدناشو توی هم فایل‌های صوتی که بشنویم که اون داره حالا پیشرفت می‌کنه یا حالا شکست خورده و اینا. To let you know that was happening, but we weren't necessarily seeing it in media res. بنابراین ما میدونستیم داشتیم دست توی اون فایل صوتی میفهمیدیم که آره مایلز داره آموزش می‌بینه از پیتر و ما داشتیم در نقش پیتر بازی می‌کردیم تو بازی اول توی سیتی نور اسلیپ. بنابراین حالا دیگه اینجا اونا رو احتمالاً نمی‌خواد نشون بدن. میگه ولی خب اون پیش زمینه انجام شده دیگه، یعنی آموزش‌های ابتدایی رو مایلز دیده. This is a new take on Miles's origin story. Can you go into that a little bit, kind of how Insomniac is shaping it as their own? میگه خب تمام چیزایی که ما تا الان دیدیم یه جورایی میرسه که شما دارید توی منشأ اصلی داستانی، بیس داستانی مایلز یه سری تغییرات دادین. آیا میتونید توضیح بدین که اینسامنیاک چه تغییراتی توی این بیس داستانیش داده؟ So we always start with the foundation of the comics. What Brian Michael Bendis did and Sarah Pichelli with the original comics was the Rosetta Stone that we started with. میگه خب ما همیشه پایه هامون بر اساس کامیک های اصلیه، اون کاری که طراحا و نویسنده های اصلی خود کامیک ها توی مارول انجام دادن. And what we knew about him is that he was a smart kid. He had these amazing parents with Jefferson Davis and Rio. میگه خب ما میدونستیم که اون یه بچه باهوشه، یه پدر مادر خوب داشته، جفرسون دیویس که باباش همون پلیس است و مادرش هم ریو مورالز مادرش زن خوب، پدرش هم پلیس. And his best friend Genki Lee. بهترین دوستش هم گنکی لی، همون پسر ژاپنیه، چینی یا ژاپنی. That we started with and saying how do we preserve that feeling of that familial structure. میگه خب ما با همین پایه ها شروع کردیم و گفتیم که چجوری میتونیم این ساختار خانوادگی این و این ساختار خانواده دوستی و پیوند اینها رو حفظ کنیم. That is core to Miles' background. Like family is a big part of who he. چون اینا هسته گذشته مایلز هستن. بخش بزرگ از شخصیت مایلز رو خانواده و اطرافیانش تشکیل میدن. He is, and his friends are a big part of who he is. So really we crafted our story around that, but from that we really took liberties and we had the license to take liberties from our partners at Marvel Games. میگه و خب اینا چیزایی بودن که رعایتشون کردیم کاملا، اما از اونجا به بعدش دیگه خب از مارول این اجازه رو گرفته بودیم که مسیر خود اینسامنیاک رو بریم، یعنی داستان خودمون رو بسراییم، نه اینکه فقط بیایم بشیم همون کامیکا رو بازسازیشون کنیم که بسیار حرکت خوبی انجام دادن به نظر من. To say hey let's be bold, how can we tell a story that's not only
a great Miles Morales story, but a great Miles Morales story in the Insomniac universe. و از اونجا بود به خودمون گفتیم بیا بلند پروازی کنیم، بیاین خودمون رو محدود نکنیم و چجوری یه مایلز مورالزی بسازیم که نه تنها توی قضیه مارول یه داستان مایلز مورالز خیلی خوب باشه، تو دنیای اسپایدرمنی هم که اینسامنیاک خلق کرده با داستان خودش از اون بازی اول، توی اونم یه داستان خیلی جذاب و گیرای باشه. And one of the big things that we changed was Jefferson Davis dies in Marvel Spider-Man. That is not the same that's in the comics. میگه بخوام یکی از تغییراتی که دادیم مثلا توی بازی اولی بود که جفرسون دیویس پدر مایلز رو میکشیم و کشته میشه توی اون قضیه که حالا ببینیم دیگه کسی که نشسته اسپایدر مایلز مورالز نگاه کنه اسپویلر اونه دیگه چیکار کنم دیگه. حالا به هر حال اون کشته میشه تو شماره اول به علت اتفاقی که اتفاقش نمیگیم حالا، و میگه توی نسخه اصلی اینجوری نبوده، یعنی توی کامیک ها کشته نمیشه اون. And that had a ripple for everything we were going to do in our story. و خب اون یه تاثیر موجواری میذاره روی تمام بخشای دیگه داستان ما. وقتی اون نباشه خب مایلز بی پدر شده، باستی رو پای خودش وایسه و اینا خیلی تاثیراتی میذاره دیگه. اینا رو خودم اضافه کردم که بی پدر شده و اینا رو دیگه اضافه کنم که بیشتر متوجه بشیم. Now the story is not about that, but it informs who Miles is, and that does sort of send him on a different path. میگه البته داستان ما حول محور این قضیه که حالا پدرش چی شده و اینا نیست، ولی یه جورایی تعریف میکنه شخصیت این کاراکتر ما رو. Than what you would have seen in the comics. And Miles is a year into being a Spider-Man, right? Or not even a hero yet, right? Like he's just kind of learning the ropes. We see a big beat at the beginning of this game where he develops a new power. Can you kind of talk about that moment a little bit? میگه خب ما میدونیم که مایلز الان تقریبا 1 ساله که وارد این قضیه اسپایدرمن شدن اینا شده و هنوزم احتمالاً یه هیرو یا قهرمان نشده، ولی خب همون اوایل توی تریلرها که اون نشون دیدیم که مایلز این قدرت الکتریسیته‌ش اونجا همون اوایل پیدا میکنه، تازه پیداش میکنه، خودش کشفش میکنه. میشه توضیح بهمون بدی که چه جوریه قضیهش؟ Yeah, we wanted to make sure Miles' powers were none of the Miles' iconic powers manifested off screen. That's something we wanted to see. میگه خب ما نمیخواستیم هیچ کدوم از قدرتایی که مایلز بهشون میرسه خارج از اون تصاویری که ما داریم توی بازی میبینیم اتفاق بیفته، یعنی ما به عنوان پلیر ماها ببینیم که چجور اون قدرت رو به دست آورد و چجور توی اون قدرت به مرحله بلوغ میرسه. اینا رو خودم اضافه کردم دوره. So we knew he was going to be getting used to being a web slinger. You know, he wasn't going to have the same prowess as Peter Parker, but we knew he was going to at least be at a place where he could swing and he could do the combat and basically a lot of the same functions that Peter has. میگه برای خب ما میدونستیم که اون بالاخره توی بازی به درجه میرسه که بتونه هم تور بزنه هم مبارزه کنه و به همون درجه که مثلا پیتر هست برسه، ولی خب نمیخواستیم همون اول کار بره یه دفعه، میخواستیم اینا به صورت تدریجی پلیر حس کنه این داره هی پیشرفت میکنه. So what we wanted to do was create these emotional moments, these moments that sort of forces Miles to change. Because we really see this as a coming of age story and he's going to grow as a character. And this is one of those seminal moments where Peter is on his back foot. He's having a hard time and he's down. میگه و خب ما برای همین اومدیم یه سری موقعیت‌های خیلی احساسی رو خلق کردیم، موقعیت‌هایی که مایلز رو توی یه فشار قرار میداد که تغییر کنه، که پیشرفت کنه و از اون چیزی که بود فراتر بره. مثلا یکی از صحنه‌هایی که تو همین تریلر می‌بینیم اینه اون صحنه‌ای که اسپایدرمن تو نقطه ضعف قرار داره و مایلز مورالز باید دفاع کنه از اسپایدرمن، از پیتر. And Rhino has got him on the ropes. And Miles just has to summon something from within to protect his mentor. میگه مثلا اینجا میبینیم که راینو پیتر رو میزنه، داغونش میکنه و اینجا مایلز باید به صورت خیلی کاملا غریزی واکنششون بده وگرنه استادش و خودش کشته میشه در راینو. And that's when the bioelectricity surges through his body and then we have this really iconic punch that Miles lands on Rhino and that changes his trajectory of becoming his own Spider. میگه و اینجاست که یک دفعه اون فشار روحی و اون اتفاق خفنی که داره برش میفته باعث میشه که این بایو الکتریک، این قابلیت الکتریسیته که دستش به وجود میاد رو به صورت کاملا غریزی از بدنش آزاد بشه و اون مشت خفنی که الان حالا میبینیم با هم دیگه رو به راینو بزنه که در نتیجه دیگه حالا از اینجا به بعد مثلا داستان خب شما این قضیه رو توی کاتسین دیدین ولی از اونجا به بعد این قدرت بهش اضافه میشه دیگه، مثلا میدونی، یعنی شما این اضافه شدن قدرت ها رو نم نم با هم دیگه میبینیم. خیلی خوبه. Now, Peter, a man of science, obviously would find this fascinating. Do you kind of go into that in the story of after he lands his punch, them exploring these powers?
میگه خب پیتر یه پسری بود که خیلی دنبال دانش و اینجور چیزا بود، با دکتر اکتاپوس بود چی بود، با اون خیلی کارهای علمی و اینجور چیزا انجام میداد. مایلز هم میدونیم خیلی بچه تکنولوژیک و اینجور چیزاست. آیا رفتین توی این بخشای داستانیش، توی این بخشای شخصیتش که بعد چیز کنید، یعنی بستش بدین که آره خب چه تأثیری داشته این قضیه تکنولوژیک بودنش و موزیک دوست بودنش و اینا؟ Yeah, the thing that's great is we knew that they're both science nerds, right? So the first thing he says, let's do some science tests, Pete, tomorrow. It's gonna be great, right? And Pete's like, I got something to tell you, right? And then he drops some news on Miles that he is going to join MJ in Symkaria for a couple of weeks. And he's going to dust off his photo skills and be her sidekick photographer. میگه خب آره اوایلش که با هم دیگه شروع میکنن، یعنی چون آخر بازی پیتر و مایلز با هم دیگه دوست میشن و دیگه میفهمن که جفتشون قدرت اینو دارن، قدرت‌های اسپایدرمنی رو دارن. میگه خب اونجاست که مثلا مایلز مثلا به پیتر میگه خب آره جفتمون هم مثلا تو کار علم و این چیزای علمی و تحقیقاتی و چیزا هستیم، بریم یه حرکتی بزنیم و یه چیزی کشف کنیم و یه قابلیت جدید برای مثلا اسپایدرمن خلق کنیم. که اونجاست که پیتر بهش برمیگره میگه که خب من بعد برم پیش ام جی، همون دوست دخترش، یه مدت اونجا پیش اون باشم و میخوام برم یه سفر و اینجور حرفا، و خط و داستان رو جدا میکنن اینجوری دیگه ازش. For these peace talks. So he can't geek out with Miles over his powers, but what Pete can do and does do as a foundation leading up to this moment that he knows he's going to leave is he sets up these wonderful training challenges all throughout the city that allows him to have a communication with Miles. میگه خب اون اینجوری نیست که مثلا بیاد قدرت به ما بده و اینجور چیزا، ولی یه سری چالش های مأموریت های خاصی برامون گذاشته که مثلا از راه دور تلفن میزنه بهمون میگه این چالش‌ها رو برو انجام بده و اینا این کارا رو انجام بده، و ما در طول این مأموریت ها با پیتر هم مثلا تماس تلفنی داریم، هی حرف میزنه بهمون به عنوان یه منتور یا استادی بهمون راهنمایی میکنه اینا. ولی میگم جدا دارن میکنن کاملا این خط را ازم نمیخواد، و همینجا میفهمیم که کوآپ نیست بازی دیگه. پیتر رو فرستادن بره مسافرت، رفت تعطیلات با دوست دخترش، بنابراین جدا میکنن داستانو دارن. And to keep training him even though he's not there. So even though Peter Parker is elsewhere, he and Miles will still be in contact with each other. بنابراین حالا که پیتر پارکر یه جای دیگه است ولی با هم در از طریق مثلا تلفنی و اینجور چیزا با هم در تماس خواهند بود. Yeah, I mean the thing is Peter trusts Miles, and that scene where they basically say their goodbyes, Pete bestows with him a gift that he's like, you've earned this, right? And this gift is sort of the promise of you are ready to be a Spider-Man. میگه خب واقعا آره اونا در ارتباط با هم خواهند بود و یه جورایی پیتر به مایلز اعتماد داره و اون لحظه که میخوان از هم جدا بشن یه صحنه‌ای داره که یه هدیه‌ای میده به مایلز، و وقتی اون هدیه رو میده یعنی میگه که تو استحقاق این هدیه رو داری و تو میتونی الان به لیاقت این رسیدی که اسپایدرمن بعدی باشی. And what Miles has to learn is I have the suit, but what does it really mean to be a hero? And that's what our journey is about. میگه و از اونجا به بعد که مایلز بعد پیش خودش به این نتیجه برسه که خب من الان لباسی که مثلا اسپایدرمن قبلی یا پیتر پارکر به من دارم، ولی چجوری میتونم اسپایدرمن باشم؟ و از اینجاست که سفر ما با مایلز شروع میشه، اینکه با هم پیشرفت کنیم، تجربه‌های جدید به دست بریم. He has skills, he has the powers, but he has to figure out what his version of that mantle really means to him. میگه اون قدرت ها رو داره، توانایی ها رو داره، ولی بایستی ببینه که از چه راهی میتونه این قدرت ها رو مخصوص خودش بکنه و بهترین استفاده رو توی ویژگی های خودش ببره ازشون. And Peter really sets the stage for him, saying, "You are New York City's only Spider-Man." As he departs. خب میبینیم که توی اون تریلره به مایلز برمیگره میگه که یعنی پیتر به مایلز میگه که حالا تو اسپایدرمن نیویورک هستی، تو اسپایدرمن جدید نیویورک هستی، و اون صحنه رو براش آماده میذاره که یعنی برو و چیز شو، خودت نشون بده به عنوان اسپایدرمن. Which freaks Miles out. Yeah. Can you kind of talk about the conflict that Miles is going to confront here with Peter out of the picture? که خب حتی باعث ترس مایلز میشه. حالا میشه برامون بگی که با چه مشکلاتی مایلز روبروه، با چه اون چالش های روبروه این حالا که پیتر نیست، تنها میشه. Well, ultimately he feels the weight of responsibility on his shoulders. He understands what it means. خب در نهایت اون میدونه که این یه مسئولیتی که رو دوششه و اینو درک میکنه که باید به این مسئولیتش پایبند باشه. For the past year he's had training wheels on, right? He's been with Peter, he's done stuff with Peter. The Rhino encounter was his big test in a way if you think about it, like
میگه خب در طول 1 سال گذشته‌ای که خب با پیتر آموزش دیده خیلی چیزا رو یاد گرفته و خب اون صحنه که با راینو درگیر میشن دیگه اوج اون آموزشاش بوده که دیگه خب منتورش که یعنی استادش پیتر رو زمین افتاده نمیتونه کارو بکنه و راینو میره با راینو درگیر میشه و حالشو میگیره و اینا. Is a graduation test before he goes on. امتحان now he's on his graduation. own. Like he really امتحان doesn't فارغ have Peter to التحصیلی. lean on specifically in present, around, with him. So that is his challenge: is how can I do this alone, and will I need Peter's support? میگه و حالا اینجا که پیتر نیست یه مقدار ضعیف شده و خب باید پیش خودش به این چالش رو جواب بده که حالا که پیتر نیست چجوری میتونم خودم این کارو تنهایی انجام بدم، این وظیفه اسپایدرمن بودن. And the thing that we loved was bringing Genki more central to the story and how he's going to help Miles figure out his path. و اینجا بود که تصمیم گرفتیم گنکی اون دوست ژاپنیش یا چینیش حالا بالاخره ما نفهمیدیم، من از این بعد میگم ژاپنی، گنکی رو وارد داستانش کنیم تا اون جای خالی پیتر رو پر کنه و یه جورایی کمکش باشه و دوستشه دیگه. That was a way for Miles to bounce off these problems and challenges he's going to confront all throughout the story. و خب این روش مایلز بود برای اینکه خیلی از این چالشایی که باشون روبرو میشه رو ازشون بگذره با کمک دوستش گنکی. And Genki helps him on گنکی هم بهش کمک میکنه در بخشای مختلف. A buddy's tale of these two together most of the time, or is this more Miles' story with Genki aiding him when he can? میگه آیا قضیه اینجوریه که مثلا داستانای رفاقتی بینشون و اینجور چیزاست که مثلا بعضی وقتا با هم صحبت میکنن و اینا، یا نه گنکی واقعا مثلا به عنوان شخصیت وارد میشه و کمکش میکنه؟ I think it's Miles' story. We wanted to make sure the cast of characters that complement Miles were going to really flesh out that support system in a way. Rio Morales, his mother, is running for city council, but also is a loving mother. But the tension in his life personally is, he's moved from Brooklyn, his home. میگه خب داستان مایلزه، بنابراین ما گنکی اینجور چیزا نداریم، فقط خود مایلز قرار بازی کنیم. اما خب نقش این افراد حمایت کننده اطرافش مثل مادرش ریو مورالز و خب گنکی اینا وجود دارن. مثلا مادرش درسته داره برای چه میدونم شهرداری اونجا، شورای شهر اون شهر نیویورک داره چیز میکنه، برای انتخابات شرکت میکنه و با چالش‌های خودش طرفه. از این طرف هم مایلز محله که توش زندگی میکردن و به خاطر اینکه مادرش میخواد بیاد اینجا عوض کرده، اومده به هارلم از محله قبلیش. الان میگه to Harlem, which was her childhood home. So he's got this personal stress that he's dealing with, but he's trying to find his way there. So و خب مادرش بچه هارلم بوده، بچه محله هارلم بوده. اگه توجه کنید مادرش یه جورای اسپانیاییه دیگه، ریو مورالز. و اون هارلم یه محله توی نیویورک، خیلی این آمریکای جنوبی تبارها توش هستن، پورتوریکویی ها، که مثلا همین مایلز مورالز پورتوریکوییه و میگم آمریکا جنوبی ها اونجا هستن خیلی. و ظاهرا مثل که ریو مورالز مادرش برگشته به محله قدیمی بچگیاش که اونجا بشه مسئول شورای شهر و اونجا رو درست کنه و اینا. و میگه مایلز هم مجبور شده خب به خاطر مادرش بیاد تو اون محله و باید حالا خودش رو تطبیق بده با این شرایط جدید. Just like he's trying to find his way as a Spider-Man, he's trying to find his way in his new home of Harlem. خب همونطور که داره سعی میکنه به عنوان یه اسپایدرمن راه خودشو پیدا کنه، داره سعی میکنه خونه جدیدش هارلم، محله هارلم رو بشناسه. And Genki's there, and he actually is from Harlem, and he's going to show him the ropes and talk about why Harlem is such an amazing place. و خب گنکی هم اونجاست و میخواد یعنی گنکی کسیه که به مایلز کمک میکنه که چم و خم هارلم، محله هارلمی که تریپای آدم‌ها چه جوریه، بخشای مختلفش چیه، چه ویژگی‌هایی داره اون محله، اون این چیزا رو به اون یاد میده. پیتر به اون اسپایدرمن رو یاد داده، گنکی هم این قضایای محله‌مون رو به اون یاد میده. And he's going to help them technically, and we can get into that a little bit if you want as well. Sure. و خب از نظر تکنیکی یعنی یه سری چه میدونم یه سری تجهیزات تکنیکالی هم در اختیارمون میذاره گنکی. البته We wanted to make sure Genki wasn't just present for story moments, that he was going to have a true gameplay impact. میگه و خب اگه دوست داشته باشین براتون توضیح میدم. اون گفت باشه بهم بگید. گفت خب ما نمیخواستیم گنکی فقط یه قضیه باشه که توی داستان فقط باشه، ما می‌خواستیم تاثیر تو گیم پلی هم داشته باشه. و حالا اینجا من بزنم میشه گنکی احتمالاً مکزیکی و پورتوریکو اینجور چیزا میتونه باشه. ولی آخه قیافش خیلی ژاپنیاست. And we were looking at our systems and thinking about ways that we could improve the engagement with the open world, and we came up with the idea of this app.
میگه و خب توی این همین صحبتایی که داشتیم برای اینکه چجوری گنکی رو وارد گیم پلی کنیم اینا، رسیدیم به این نتیجه که یه چیز درست کنیم، یه برنامه موبایل درست کنیم که توی دنیای خود بازی ظاهرن که گنکی از اون طریق یه سری کارهایی به ما میگه انجام بدیم. That people all around New York, they get to talk, crimes, they can report anything that's going on, and Spider-Man will have a quick way to interface directly with the people of New York City. و خب گنکی اون برنامه رو می‌نویسه برای ما و ما از طریق اون برنامه مثلا میتونیم تمام اتفاقایی که توش سطح شهر میفته، مثلا مردم چه مشکلات دارن و تو اون گوشیمون میتونیم ببینیم. یه جوری مینی مپ دیگه. Who better than Genki Lee to be the author of this app? کی میتونه بهتر از گنکی لی باشه که این برنامه‌نویس این نرم افزار باشه؟ And him being a coder and him making games, it made perfect sense when he got the suit from Peter. اون برنامه‌نویس Like, hey, I think I بازی can سازه. interface my app into this suit and we could do something really special. و خب اون میتونه حتی برای مایلز لباسای درست کنه و این نرم افزاری که برای موبایل نوشته رو با لباس مایلز در ارتباط کنه و کلی ویژگی‌های جدید به مایلز بده. So that really is how Genki makes an important impact in Miles' journey to become a hero, is by letting him have an in to the people of New York and specifically Harlem. میگه و اینجوریه که گنکی میتونه تاثیر میذاره توی گیم پلی مایلز و یه پل ارتباطی بین مایلز و مردم نیویورک در هارلم و کلا. Jumping all the way back to kind of the beginning of the project, you joined Insomniac kind of when they were shipping the first Spider-Man, is that correct? یه سوالی برام پیش میاد که تا جایی که میدونم تو همون اوایلی که بازی چیز میخواست بیاد، اسپایدرمن، یعنی مارولز اسپایدرمن میخواست منتشر بشه، تو به تیم اینها وارد شدی، یعنی توی بازی اول خیلی نقشی نداشتی. Yeah, it was the winter right before the winter of 2017, so it was am I right on the dates? Yeah, 2017. So I was there, I was on the project for roughly 6 months. میگه آره زمستون 2017 بود و قبل از اینکه اون بازی منتشر بشه من حدود 6 ماه توی اون پروژه هم شرکت داشتم، پروژه شماره 1. And then did you join kind of with the understanding of like, hey, we're going to spin this off and do something else and like you're going to head that up, or was that something that came around, after the fact? میگه آیا همون موقع هم بحثتون این بود که آره ما می‌خوایم یه اسپین آف بسازیم و یه بازی جدا بسازیم از مایلز مورالز، یا نه بعداً این قضیه مایلز مورالز شکل گرفتین که می‌خوام یه بازی جداگانه بسازیم؟ It came around after. I think Insomniac has always been a company I've been interested in. I have a lot of friends who I worked with back in the days at Disney Interactive. میگه بعد از ساخته شدن اون شماره 1 این حرف، یعنی از اولم تو فکرمون خیلی نبود که بخوایم حالا یه مورالز جداگانه بسازیم. میگه خب من قبل از اینکه به اینسامنیاک بپیوندم اونجا خیلی از دوستای من تو اینسامنیاک کار میکردن، کسایی که قبلا توی دیزنی باشون همکار بودن و ببین این یکی از آدمای دیزنی بودی که اومده پیوسته به اینسامنیاک دیگه. اونایی که میدونن دیزنی یعنی چی، میدونن این آدم خفنی من بعد باشی که از دیزنی بیای بری تو اینسامنیاک. 5 years ago who work at Insomniac Games, so I've kept in touch with them. میگه 5 سال قبل مثلا خیلی از کسایی که تو الان تو اینسامنیاک هستن توی دیزنی با من همکار بودن و بعد باهاشون صحبت کردم و اینا. I went to college with Chad Dezern, so I know a lot of people at Insomniac, and میگه مثلا با یکی نمیدونم با کارگردان مارولز اسپایدرمن چت نمیدونم کی توی کالج بودیم و اینا و خب خیلی ها رو توی اینسامنیاک میشناختم. There was just an opportunity where I was like, hey, I love what you guys are doing. I saw the Spider-Man trailer and I was blown away. I'm like, how do I get a part of this? و خب میگفت من قبلا تریلرهای اسپایدرمن دیده بودم و گفتم عجب چیزی و اینا، چجوری میتونم بخشی از این پروژه اسپایدرمن باشم و منم جزیش باشم. How do I get into the studio? So I had some conversations and it turned out where they had an opportunity for me to help out with that game, and it was a blessing. و خب با هم دیگه صحبت کردیم و دیدم که اینسامنیاک هم خودش راغبه که این بازی رو انجام بدیم و وارد قضیه شدم. من کارگردان کریتیو دایرکتور این پروژه. And from there it just sort of organically happened where we had conversations as Spider-Man was wrapping up. Hey, would you like to work on the Miles Morales game? And I was like, absolutely. یعنی البته داره اول درباره مارولز اسپایدرمن صحبت می‌کنه. میگه من تریلرهای مارولز اسپایدرمن دیده بودم و قبل از اینکه اصلا اون بازی بیاد بیرون باهاشون صحبت کردم، وارد اون پروژه شدم و خب بعدش دیگه قضیه مایلز پیش اومد و اینا و اونا هم به من گفتن دوست داری که تو به عنوان کارگردان مایلز مورالز باشی و این بخش اسپیناف تو انجام بدی، که انجام شد. This character is amazing. From what we've seen of Harlem, it looks beautiful, and I guess I don't remember
Harlem like that in the first game. So what have you guys done to this? Have you expanded it? Have you detailed it? Like, what have you done to this area of New York? And then is all of New York from the first game still on this? سوالی که پرسید اینه که خب این هارلمی که ما از شما دیدیم، هارلمی که شما توی بازیتون دیدیم، خیلی با جزئیات‌تر خفن‌تر از اون هارلمی بود که حالا تو شماره نسخه اول اگه می‌رفتیم می‌دیدیم اینجوری نبود اینقدر با جزئیات. آیا می‌تونی برامون توضیح بدی که خب چه تفاوت‌هایی کرده و آیا به بخش‌های دیگه نیویورک که مثلا تو شماره اولش هم بود دسترسی داریم یا نه؟ To answer your last question first, all of Manhattan is in Marvel Spider-Man Miles Morales. میگه در جواب سوال آخرت که گفتی آیا همه جا هست، بله، منهتن کلش توی اسپایدرمن مایلز مورالز هست. But what we did is put a lot more detail and richness into Harlem. ولی کاری که ما کردیم اینه که اون بخش هارلم که خب به داستان این بازی هم گره میخوره با جزئیات‌تر و اینا ساختیمش. And East Harlem specifically. هارلم شرقی به خصوص. And that is going to be a blend of the Puerto Rican culture and it's a multicultural area within Harlem. میگه و اون بخش شرقیش خیلی بیشتر پورتوریکویی ها و خیلی یه جایی که خیلی ترکیب خیلی قوم‌های مختلف توش هست و اینا اونجوری شکل گرفته. And it was a wonderful opportunity because it really was present in the first game. It just didn't have the level of care and development because we didn't have as much content in that space. و خب خیلی میتونه جالب باشه. ما درسته توی شماره اولم این بخشو داشتیم ولی خب چون داستانی حولش نبود و اینا خب این فرصتی هم وجود نداشت که بخوایم حالا خیلی روش مانور بدیم و اینا، ولی الان اینجا میتونیم کاملا مانور بدیم روی این محله خاص و داستان سرایی کنیم. So it was just a wonderful opportunity to dive in and just hyper detail that space. We did some research trips to Harlem to really make sure that we got it right. The murals, the details of set dressing. میگه و خب همین باعث شد که ما بلند شیم بریم حضوراً توی اون محله و نزدیک تمام جزئیات ببینیم، نحوه صحبت کردن ها، ویژگی‌های محله، حال و هوای آدم‌ها و اینا. The feeling to really understand the culture. We actually talked to Sony about doing tests or having conversations with people that live there. میگه و خب برای اینکه کاملا حسش واقعی باشه با سونی صحبت کردیم که یه سری تست ها، یک سری آزمایش های انجام بدیم و یعنی با مردم اونجا صحبت کنیم و اونا بهمون بگن چه چیزایی درسته چه چیزایی غلطه تو کارهایی که ما داریم انجام میدیم. And talk about their life and their experiences and make sure that all the nuances were done correctly. So I would like to say that Harlem, is probably one of the most important characters in our game because it really has a pulse. و اینطوری میتونیم مطمئن بشیم که تمام ابعاد اون محله به خصوص که به داستان ما گره میخوره رو پوشش دادیم و به حد این جزئیاتش بالاست که یه جورایی هارلم یکی از شخصیت‌های مهم داستان مایلز مورالز میشه. And it's the heart. It's what Miles is fighting for. این قلب انگار که یه جورایی قلب شاکله داستان ما محسوب میشه و این مکان هارلم شرقی دقیقاً جایی که مایلز داره براش میجنگه. Right? And that's ultimately what we decided was Harlem and the people he loves is the heart and soul of this game. و این چیزی بود که ما تصمیم گرفتیم، این که هارلم و مردمی که توشن و مایلز اینا رو دوستشون داره روح و قلب این بازی ما هستن. I'm always fascinated by those research trips like you talked about. Was there anything specific in your trip that you remember experiencing or seeing when you were in Harlem that you're like, we've got to put this in the game? میگه خب من همیشه از این سفرهای تحقیقاتی که بلند میشین میرید و از نزدیک ببینید که چجوریه دنیای واقعی و بعد برمیگردید تو بازی ها پیاده سازی میکنید خوشم میاد. آیا چیز خاصی اونجا بود که وقتی دیدیش گفتی اوه مثلا این چقدر چیز جدیده که من از درباره هارلم فهمیدم؟ The one thing that struck me is all the amazing murals that are everywhere within East Harlem. Gorgeous, colorful murals that speak to culture, that speak to just the artistic spirit of that area. که مورالز کلمه میگه نمیدونم، فکر کنم منظورش این نقاشیایی که روی دیوارهای هارلمه و اون رنگارنگ بودن محیط هارلم که تو اون عکس قبلی هم میدیم. میگه یکی از ویژگی‌های خاص این محله این همین رنگارنگ بودنشه که گره خورده با فرهنگ‌های مختلفی که تو اون محله هستن. So that's the one thing that really struck me in addition just to the people that I saw on the streets. که این یکیشه و به علاوه مردمی که توی اون خیابونه اونجا دیدم. But ultimately the neighborhood itself just had a warmth that we wanted to make sure came across in our game.
و به طور خاص بخوام بگم اونجا یه گرمایی داشت فضای محلش که می‌خواستیم اون گرما تو محیط بازی هم بازسازی بشه. And you're using a lot of neon noir aesthetics through this. میگه خیلی از نورپردازی‌های نیان استفاده کردن و اینا برای که این حس و هوا رو بدین بهش. Early conversations with Jason Hickey and Gavin Golden around our two art directors, how we could make this game have an identity. میگه خب اولین صحبت‌های من با کارگردان هنری بازی این بود که چجوری میتونیم برای این بازی هویت خلق کنیم. And the two things we came up with was, well, let's set this in the winter season, right? Let's make a seasonal shift that's really going to transform all of Manhattan. و خب 2 تا چیز هدفمون شده که اینکه فصل رو تغییر بدیم، زمستون بکنیم فصل رو کاملا نسبت به اسپایدرمن قبلی که فصلی در کار نبود عوض کنیم، کامل ظاهر شهر رو عوض کنیم. And the second was neon noirs. Like we wanted to bring more color into the game. و دومین تصمیممون هم این بود که نورهای نیان رو وارد کنیم تا رنگ به بازی بیاریم. Part of that was just influence like, okay, we want to make Miles have his own style, and that neon noir aesthetic felt like a great way to sort of reflect the youthful, aspirational quality of that character. و خب بخشی از همین قضیه نیان بودنش هم به کاراکتر خود مایلز برمیگرده، اینکه ما می‌خوایم اون جوان بودن و بانشات بودن جوونی این تقریبا جوان تازه نوجوان رو تو محیط بازی هم داشته باشیم و این نورها کمک میکنه که ترکیب میشه با اون استایل متفاوت چیز مایلز نسبت به پیتر که خب کاملا یه محیط و شخصیت خاص مخصوص خودش رو ایجاد کنه. In the music and the color and the murals, all of that sort of helps to define what we felt was an aesthetic that we could wrap around the whole project. موسیقیش، رنگ‌ها، نورها، لباس‌هایی که می‌پوشن و اینا همه اینا برای این بودی خاص این بازی طراحی شدن که حس و هوای خودش داشته باشن. And in setting it during the winter though, then you kind of have, it's not a clashing, but Christmas is everywhere. So on top of of these vibrant murals and stuff, you're seeing Christmas trees and all that. Can you kind of talk about the seasonal shift too? یه خب جدای از این بخش تغییر فصل می‌بینیم که تو دوران کریسمس هم داره خیلی از اتفاقا میفته و درختای کریسمس و اینجور چیزا می‌بینیم. حالا چه تأثیری داره این کریسمس توی بازی؟ What we wanted to make sure is it wasn't just Christmas, right? It really represents all the celebrations around the holiday. میگه خب چیزی که ما دنبالش بودیم این بود که فقط درباره کریسمس نباشه، خب چون این کریسمس فقط مال مسیحیاست دیگه و می‌خواستیم بیشتر بحث اون حال هوای جشن اون دورانی که تو اول زمستون میگیرن رو القا کنیم. So you'll hear people talking about Kwanzaa, you hear people talking about Hanukkah. میگه برای شما میبینید که یه سری از مردم دارن درباره کوانزا صحبت میکنن. کوانزا یک عیدیه مال این افریکن آمریکایی آفریقایی تباره و هاناکا یه عید مال یهودیاست. میگه من میبینی که همه دارن تو اون دوره جشنشون رو میگیرن. حالا کریسمس هم خب به هر حال دیگه غالبه دیگه، همه آمریکایی‌ها بیشترشون چیزن مسیحی‌ان. Here the idea of the city is celebrating this time of year. ایده اون که کلا شهر داره این دوران رو جشن میگیره. During the winter, but it really is the best time of year. It just من نمیدونم شما توی نیویورک رفتین یا نه، ولی در دوران تعطیلات کریسمس و اینا بهترین زمان برای رفتن به نیویورکه. It's truly magical, and I had the opportunity to go to New York during winter. من تونستم یه بار برم توی این دوران. Just when you look at the stores and you وقتی به مغازه‌ها نگاه می‌کنی، موسیقی‌ها رو میشنوی، sort of contributes to the color that we were hoping to get in the game. یه دفعه به این نتیجه میرسی که اوه ببین چه رنگ و بویی داره این فضا، چیزی که ما خودمون دنبال این بودیم که تو بازی اجراش کنیم. Just by the nature of all the decorations. So it was a perfect marriage of celebrating a holiday against a potential terrible tragedy that Miles had to solve. It was that mix of those two. که خب با داستان ما خوب گره میخورد دیگه. این بود که مایلز میخواست تو این دوران شادی و جشن مردم جلوی یک اتفاق بدی که میتونست این جشن و شادی رو از بین ببره بگیره و جدای از این جشن و شادی خب ما از المان‌هایی که تو اون جشن و شادی استفاده میشد استفاده کردیم که فضای بازیمون رو بهش روح بدیم و زیباش کنیم. That we found was really cool. Outside of aesthetics and kind of the overall look of the game, is winter going to affect gameplay at all? Are we going to be slipping and sliding around on the streets of New York? میگه جدای از حال ظاهر آیا زمستون تاثیری هم تو گیم پلی بازی گذاشته؟ مثلا چه میدونم داری تار میزنی پاد لیز بخوره و اینا. Yeah, we had a lot of conversations about do we want to have a gameplay impact
from the winter season. And what we came down to is we want to have that reliability of when you do something, you know you're going to get what you want, right? میگه خب ما خیلی صحبت کردیم در این رابطه که آیا خیلی بیام واقعیش کنیم زمستون اینا و خب در نهایت به این نتیجه رسیدیم که هدف ما بیشتر اینه که پلیر اگه میخواد یه کاری رو انجام بده باید بتونه انجام بده، نه اینکه وقتی میخواد بپره پاش لیز بخوره کله بخوره کف خیابون. هدفشون خیلی دارک سولزی نبوده قضیه. So we decided against a lot of the augmentation or like slipping on snow or any of that stuff. میگه برای این خیلی این غذایایی که مثلا چه میدونم لیز بخورین روی یخ و اینا رو حذف کردیم از توش. We wanted that seamless uninterrupted flow that was just magical in the first Spider-Man game. ما می‌خواستیم اون جریان جادویی با گیم پلی بازی توی اسپایدرمن یک که اجرا شد رو اینجا هم داشته باشیم که بازیکن کاری که می‌خواد انجام بده رو بتونه انجام بده و حالا درگیر لیز خوردن اینجور چیزا نشه. But what we do have, which is awesome, is you have the kick up of snow every time he does a point launch, or he's going on the street. You can see every individual footprint get revealed. So it really has a level of immersion. میگه ولی خب از اون طرف جزئیات رو البته راحت کردیم. مثلا هر وقت میخواد روی زمین یه دفعه بپره یا رو برفا که میشه اینجوری چیزای برفا این طرف اون طرف میپاشه، یا مثلا وقتی به نزدیک زمین میشید، نزدیک خیابونا دارید خودتون دارین راه میرین یا پیاده رو نگاه میکنین، جای پاهای افراد رو میبینید که روی زمین میمونه که این واقعی بودن محیط رو کمک میکنه. The sound, it's a huge city. You can hear the difference in footsteps from when he's on snow to slush to just wet concrete, and that just brought another level to the overall soundscape. میگه ولی مثلا از اون طرف بخش صداگذاریمون کاملا اومده رعایت کرده اینکه صدای راه رفتن روی برف، سنگ و حالا آب اینجور چیزا همه رو تفاوتاشون خواهید فهمید. I want to go back to Genki a little bit. In the first game you could play as Mary Jane and Miles. Is Genki a playable character, or will there be other? And if you don't want to reveal that, will there be other characters you play as in this? میگه خب توی بازی اول دیدیم که شما میتونید در نقش مری جین بازی کنین، در نقش چیز بازی کنین، مایلز مورالز بازی کنین. آیا تو این شماره میتونید مثلا در نقش مثلا گنکی بازی کنیم و اینا یا هر شخصیت دیگه ای؟ No, we are Miles 100% of the time. نه 100% فقط مایلز هستیم، عوض نمیشه. That was a choice we made. Is we wanted to focus on the two parts of Miles. Miles as a kid, as a non-hero. So we have sequences that you saw. میگه خب ما می‌خواستیم روی مایلز تمرکز کنیم، روی دو تا بخش از جنبه شخصیت مایلز، که به عنوان مایلز بچه، مایلزی که هنوز آموزش ندیده و هنوز به قهرمان تبدیل نشده، و مایلز قهرمان. به طور مثال مایلز بچه چه چیزایی مثلا؟ On the bridge demo where he's walking through the streets, and then we have of course all of his superhero stuffs. But میگه مثلا اون بخشی که چه میدونم اون تریلره بود که نشون داره توی بازار برای خودش راه میره، اونا رو داریم زندگی شخصیشو داره میکنه و بعدم بخش قهرمانیش داریم که میره مثلا روی اون پله و با تینکرر بود کی بود اونا درگیر میشه. Really focusing on Miles allowed us to put maximum effort into delivering the best Miles experience we could. و خب تمرکز کامل روی مایلز به ما کمک کرد که بهترین تجربه از یه مایلز رو برای شما بیاریم. For part of the reason that I'm sure you guys did that in the last game was to help break up the pace of the game. Like you're playing as Spider-Man, then you're playing as Mary Jane, which is a different type of feel. Yep. So with this game, since you're Miles most of the time, how have you approached the pacing of the game and helped sort of break up those high intense moments with the more low-key stuff? میگه این برن ریوز خیلی کارش درسته. میگه که خب توی بازی اول ما میدیم که شما برای اینکه پیس بازی، یعنی اون گام رفتن جلوی بازی خیلی همیشه اوج نباشه، یعنی همش درگیری نباشه، بعضی وقتا افت کنه یه کوچولو بری تو نقش مایلز مثلا یکم آروم بگیره بعد یه دفعه اوج بگیره. چون ببین اگه بازی همش اوج باشه، خب اینا رو خودم بهتون میگم، همش اگه اوج باشه دیگه اوج ها معنایی نداره، باید یکم داون بشه یه دفعه اوج بگیره که تو اون معنی اوج رو بفهمی. داره میگه خب حالا که تو داری میگی فقط مایلز قراره چیز کنه بازی کنه، این پیسینگش، این اوج گرفتن ها و سقوط هایی که توی هیجان بازی اتفاق میفته چجوری مدیریتش کردین؟ So one of the things that we loved about the first Marvel's Spider-Man game was it did have a wonderful sense of pacing, and we didn't want to lose that, right? میگه خب یک از چیزایی که از اسپایدرمن یک فهمیدیم بود که خیلی پیسینگ خوبی داشت. So we need to complement the high moments with lower moments or investigations. Those are the things I absolutely loved in the first game. Is like, hey,
میگه بنابراین ما دقیقاً مثلا میخواستیم اون بخش‌های خیلی هیجانی و اوجدار بازی و که اتفاق خیلی خفن میفته و با این قسمت‌های پایین‌تر که مثلا میرفتیم یه قتل رو اینوستیگیت می‌کردیم، بررسی می‌کردیم، میرفتیم یه آیتمی رو پیدا می‌کردیم یا میرفتیم با مایلز مخفی کاری از بین مأمورا رد می‌شدیم، با اینا اون لحظات اوج رو چشمگیرتر و مهمتر بکنیمشون و من خیلی از این خوشم میاد. میگه I have a mystery to solve. I have to figure something out. I have to go really look into these locations and try to uncover a truth. میگه مثلا بعضی وقتا یه رازی بود بعد رفتیم حلش می‌کردیم، یه چیزی پیدا می‌کردیم، یه آیتمی پیدا می‌کردیم اینا اون قسمت‌های پایین بود. So there's that as a lever that we were able to use, and then of course it was just having moments of gameplay where you're in Miles' shoes without the costume on, and just environmental storytelling and just focusing on that. Miles getting to know his neighborhood was essential, and the thing that's میگه و خب مثلا بعضی جاهای هم هست که خب بس اوجا رو گفتیم، پایینا رو گفتیم، گفت مثلا توی این بازی مثلا مارس خب بعد محله خودش رو بشناسه، برای اون قسمت هایی که مثلا میخوایم یکم بیایم به سمت پایین و آروم کنیم فضا رو، اون مراحلی هستن که مارس میره دنبال اینکه هارلم رو بیشتر بشناسه، محیط اطرافش رو بشناسه. wonderful in this game is for people who've never been in New York or never seen Harlem, as Miles is getting to know Harlem, they're getting to know Harlem. میگه و یکی از چیزای شگفت انگیز بازی ما اینه که برای اونایی که مثلا تا حالا نیویورک نبودن، همون جور که مایلز توی بازی هارلم رو خواهد شناخت، شما هم همراهش میشناسید و انگار که شما رفتین به هارلم. ایول. So you have that player, protagonist parody that we think is really kind of magical. و خب این باعث میشه که یه رابطه مستقیم بین پلیر و اون شخصیت اصلی داستان پیش بیاد و همزمان با هم یک چیزی رو تو بازی با هم دیگه تجربهش کنن که خب بهترین همزاد پنداریه دیگه. So that's how we sort of approached it, is making sure that the game isn't at 11 at all times, really making sure the pacing goes up and down. و اینجوری ما مطمئن شدیم که بازی همیشه روی 11 نباشه، 11 یعنی تو سقف نباشه، همش اوج باشه، بعضی وقتا بیاد پایین، نرم شه، یه دفعه اوج بگیره، بعد بیاد پایین و اوج نهایی تموم. But focusing that through the Miles lens. And Miles is really into music. Can you go into that a little? The role that music and sound will play in his life? میگه خب مارس خیلی اهل موسیقی و چیزاست. آیا میتونم بگی که این علایقش رو چجوری تو شخصیتش و بازی اعمال کردین؟ We were thinking about ways that we could give Miles an angle that was unique. We looked at the comics and we knew science was a big part of his backstory. میگه خب ما وقتی می‌خواستیم شخصیت مایلز رو بست بدیم، به این دنبال این گشتیم ببینیم که چه ویژگی خاصی داره برای خودش و خب به چیزایی که توی کامیکش بودیم بود که خیلی دنبال علم و بچه نردی و اینجور حرفا. But Peter Parker loves science and has that background. So و خب پیتر پارکر هم عین همون مایلز یه بچه‌ای بود که خیلی تو آزمایشگاه اینا بود، برای این نمیتونست خیلی نقطه تمایزشون باشه با هم دیگه. we wanted something that just felt a little different than what we've seen, Peter might have. و خب ما می‌خواستیم یه چیز پیدا کنیم که نقطه تمایز این دوتا باشه، با پیتر متفاوت باشه. As a hobby or an interest. And we had conversations with Evan and our team, and we said, well, what if he liked making music? What if he liked making beats? میگه و خب توی همین صحبت‌ها بود که گفتیم که خب این موسیقی دوست داره، چی میشه اگه مارس توی بازی شروع کنه به موسیقی ساختن و اینجور چیزا، بره دنبال کارهای موسیقی و اینجور چیزا. And we're like, oh, that sounds cool. And then we started doing some research in that, and we actually started thinking about ways that we could make that more integrated into the gameplay experience. و خب بعد از تحقیقات بسیار به این نتیجه رسیدیم که شاید یه جوری بتونیم با گیم پلی بازی گره بزنیم این علاقه مایلز به موسیقی و موسیقی سازی و اینجور چیزا رو. And how that influenced how our soundtrack sounded. So و در نهایت این موضوع تاثیر گذاشت توی چیزمون، توی موسیقی‌های متنی که برای بازی ساخته شدن. اینکه موسیقی‌های متن بر اساس گیم پلی چه تغییراتی میکنن. We have John Paisano, who is the amazing composer of Marvel Spider-Man, but we wanted to do what I called orchestral synth hop, right? میگه خب ما جان پایزانو فکر کنم موسیقی ساز نسخه اول رو داشتیم که خب خیلی ارکسترال اینجوری کار می‌کرد، ولی من دوست داشتم یه حال هوای سینت بهش بدم، حالت الکترونیک بهش بدم که بهش میگن ارکسترال سینت، which is a sort of a blend of these three things that came together to create a new type of soundtrack that felt Marvel. یه تلفیقی بشه از اون سبک و سیاق مارول و سینت. But also felt
unique to Miles, right? So it is that مارولی باشه، hybrid مایلزی هم of باشه. those disparate elements that came together that gave us this remix in a way of the Spider-Man soundtrack sound. که خب یه جورایی ریمیکس بازی های اسپایدرمن شد، ساوندترکاش که با حال هوای مایلز نواخته میشن و در حین بازی هم تغییر میکنن در حین گیم پلی. Which I just couldn't be more excited about. And I've heard a lot of people commenting that this music really is resonating with them, which warmed our hearts. و خب بعد از اینکه اون تریلر اولمون نشون دادن و دیدم خیلی از اون موسیقی اون تریلره بود، اولین تریلری که نشون دادن، حالا من نمیتونم اینجا بذارمش چون میگم مشکل کپی رایت شدیداً داره، خود سونی رو هم حتی ویدیوها رو حذف کرده بودن توش، نمیدونم چرا، ولی آره میگه خیلی خوشنود بود از اون موسیقی. علتش اینه که ما اومدیم ترکیب کردیم حال هوای مارز رو با این موسیقی‌ها. علتش اینه که این کارو می‌خواستیم بکنیم. Does his love of music affect the gameplay? خب چون جوابش نگو، آیا عشقش به موسیقی تاثیرم توی بازی داره؟ به فقط موسیقی هست. There is going to be an open world collectible around sound and collecting sounds. I don't want to go into a lot of details about that right now, but we did try to find ways that it has that his hobby, his interest is woven into the gameplay experience. میگه خب آره یه سری چیزای کلکتیبلی جمع کردن چیزای جمع میکنن تو محیط بازی هست. میگه حالا نمیخوام خیلی وارد جزئیاتش بشم، ولی قطعاً یه مراحلی هست که ربط پیدا میکنه به این موسیقی و این حالتای عشق مارز به موسیقی و این چیزا. But as far as the dynamic score, what you will hear is different elements of our soundtrack being sculpted as you go through from exploration to a stealth section into combat. But when you jump off of a building, all of those things are sort of sculpted to sound like it's being orchestrated. میگه ولی ساوندترک ها یعنی موزیک های پس زمینمون کاملا بر اساس اتفاقی که داره تو صفحه میفته تغییر میکنه و در هم تلفیق میشه. میگه مثلا دارید شما یه جایی برای خودتون کنار خیابون راه میرید، اون موسیقی است، ولی در همون لحظه یه دفعه درگیری میخواد ایجاد شه، همون موسیقی وارد حالت درگیری میشه و بعد اگه وارد حالت مخفی کاری بشین میره تو حالت مخفی کاری و بعد وقتی مثلا اگه همون موسیقی رو ادامه بدید تو همون مخفی کاری برید بالای سر یه ساختمونی و از بالای ساختمون بپرید پایین، موسیقی قطع و وصل نمیشه، همش بلند میشه به قولن تو هم، ترکیب میشه تو هم و حالت های مختلفی از اون موسیقی برای شرایط مختلف تعبیه شده به قولن تا در موقع که با تصویری که دارید می‌بینید بخونه و لذت بازی رو براتون چند برابر کنه. Instead of it just playing one piece of music all the way through. به جای اینکه فقط یه موسیقی هم تا از اول تا آخرش پخش بشه و اینا. ایوه. With every hero there's a villain in these stories. Can you go into Roxxon and the underground and the conflict that Miles is going to face right out of the gates here? میگه خب وقتی یه قهرمان توی داستان داشته باشیم قطعا یه ضد قهرمان هم داریم. حالا میتونی برامون در رابطه با گروه آندرگراوند که خب یکی از دشمنای پیترن توی این بازی، گروه راکسان ها و خب اینا یکم ویژگی‌هاشون برامون بگو چیه قضیهشون؟ Yeah, so besides, Miles becoming his own Spider-Man, a lot of that comes down to what are the things that are challenging him? What are the obstacles he has to overcome? میگه خب جدا از اون بخش این که مارز میخواد حالا بشه اسپایدرمن جدید، باید ببینیم با چه چالش‌هایی روبروه. And this war breaking out in Harlem is predicated on the fact that Roxxon has moved in, set up this gigantic new generator, which is powered by new form. And میگه خب و در همین حینی که این داره دست پا میزنه برای اسپایدرمن شدن، یه جنگی هم بین شرکت بزرگی به اسم راکسان که یه نوع جدیدی از ژنراتورها رو ایجاد کرده که با یه قدرت، با یه منبع انرژی جدیدی کار میکنه، خیلی مثلا بهتر از بنزین و برق و این چیزاست، بین اینا و گروه آندرگراوند. یه جنگی بین راکسان و آندرگراوند هم وجود داره که مارز حالا وسط ایناست. it's supposedly this clean energy source. And it's something that doesn't sit well with a lot of the people of Harlem, and especially Rio Morales. که خب این انرژیه که به قول راکسان خیلی تمیز و اینجور حرفاست و هزینه‌اش کمتر و اینا، خیلی با مزاج بعضی از آدمایی که تو هارلم زندگی میکنن نمیخونه، مثل ریو مورالز مادر مایلز. He runs for city council to try to resist Roxxon's presence in Harlem and how they're برای همینه که ریو مورالز بخواد بره بشه عضو شورای شهر و در برابر حضور راکسان ها در هارلم بیسته و جلوگیری کنه از این تغییر نیرو و اینجور چیزا. they're almost stripping away some of the culture that's there, and they don't know what this new form's all about. و خب میخواد در برابر این که خب راکسان ها دارن چیز میکنن، دارن خیلی از چیزای فرهنگی اون ناحیه هارلم از بین میبرن تا این مثلا نیروگاه رو بذارن اونجا و اینا اومدن جلوش بگیرن. So it's kind of scary. What we find is the conflict expands when the underground
start actively disrupting Roxxon's operations. و اینجاست که یه گروهی به اسم آندرگراند وارد میشه که اونا به صورت خاص دارن اختلال ایجاد میکنن توی کارهایی که راکسان انجام میده. And they steal a canister of new form. و میرن یه دونه از این محفظه‌های انرژی نیو فرم، اسمش نیو فرمه، اسم نیروه، یعنی اسم اون تولید کننده انرژی ها که نیو فرم میشه شکل جدید دیگه اگه بخوایم ترجمهش کنیم. اونا میرن میدوزن که توی تریلر دیدیم اونا آدم صورتی ها میخوام باز میکنن محفظه رو میخوام بدوزن. And that is the central conflict, is this dangerous new energy source which we saw in the bridge mission that is stolen. Miles' power interacts with it. It actually was explosive. It took a whole bridge down. و یک درگیری بزرگ در حین بازی اینه و خب ما توی اون تریلری که روی پل میان با هم درگیر میشن راکسان ها و آندرگراند ها دیدیم که مایلز وقتی وارد درگیری میشه و به اتفاقی میخوره توی اون چیزه، میخوره توی اون محفظه ها، میبینیم که با انرژی الکتریسیته بایو الکتریک مال مایلز واکنش نشون میده اون چیز راکتورها، هسته‌های راکتوریا و انفجار اتفاق میفته. So we have these two forces, Roxxon and the underground, clashing, and Harlem is in the middle. پس ما دو تا قدرت داریم، راکسان و هارلم، و راکسان و آندرگراند. هارلم هم وسط اینا گیر افتاده، یعنی محله هارلم. And that's really what Miles is trying to و این protect. کاری که بعد مایلز میخواد ازش مراقبت کنه. These forces. To give you a little bit of background on Roxxon, Roxxon is a classic Marvel company, they're an energy company. We've introduced Simon Krieger, who is a character from Marvel lore. میگه حالا پس فهمیدیم قضیه چیه، این درگیری و هارلم و اسپایدرمن. حالا یکم از پشتوانه چیز براتون میگم. راکسان این که یه شرکتیه که توی چیزای توی کامیکای مارول بوده، یه شرکتی هری کروگر مثل که چیزش بوده، رئیسش بوده و اینا. That is the director of the New Form project. که مسئول همین راکتورهای نیو فرمه. And he is really sort of that side of the equation. که خب اون یه بخش از این معادله قرار میگیره. And then we have the Tinkerer, who is this amazing inventor of weapons, and she's invented this technology called programmable matter. میگه و این طرف تینکرر داریم که یک دانشمندی که استاد درست کردن اشکال مختلف با ماده‌های خاصه و حالا that can transform matter into any shape. And توانایی اینو داره که ماده ها رو به هر شکلی تبدیل کنه، مثلا به این سپر تبدیلش کنه، we turn those into weapons. تفنگ‌های مختلف و اینا. It's those two forces that we think really will put این دو تا pressure on قدرتن Miles, که and فشار it میذارن روی will مایلز be the catalyst that gets him to change and evolve throughout the game. و اینا کاتالیزورهایی هستن که باعث تغییر مایلز میشن، یعنی کمک میکنن که مایلز شروع کنه به پیشرفت و تغییر کردن. For clarifying purposes, Roxxon and the Tinkerer are also opposed to each other. Am I understanding that correctly? میگه برای اینکه روشن کنم قضیه رو، آیا راکسان و آندرگراند با هم درگیرن؟ That is correct. So in our demo, we show how they've disrupted the rally, specifically a call out to Roxxon that they're coming after them. میگه خب توی دمو دیدیم که اونا چجوری حمله میکنن به اون چیز مال ریو مورالز، که در حینی که اونا حمله کردن به ریو مورالز، اینا هم حمله میکنن به پل و یکی از محموله‌های راکسان رو میخوان بدزدن. And they are going to steal this new form, and we don't know why. I mean, it's a ما نمیدونیم چرا میخوان بدزدن. We don't understand their motivations. به اینجا We میخوره. do know that there is a conflict between these two organizations. Now, ما دلیل این که میخوان اینا رو بدزدن نمیدونیم، ولی میدونیم درگیری بینشونه. Underground is a crime organization. We call them the Young Mafia. میگه اونا آندرگراند گروه زیرزمینی چیزی هستن، خلافکاری هستن، ما بهشون میگیم یانگ مافیا، مافیای جوان. After the inner demons were taken out and the magia is down, there's a power vacuum. میگه بعد از اینکه اون دشمنای قسمت اولو کشتیم، اسمش حالی گفت من نمیدونم اسمش چی دقیقاً، حالا یه دونه خلای قدرت پیش اومده و حالا اینا میخوان اون خلای قدرت رو پر کنن. Fisk is out of the equation. فیسک رفته و اینا. The underground are rising to the آندرگراند جاشونو میگیرن as the criminal organization trying to به take عنوان over. اون سازمان خلافکاری and they see this new form opportunity as a way to gain more power. میگه اونا خب خلافکارن و این نیو فرم رو یه راهی برای قدرت بیشتر کسب کردن میبینن.
The Tinkerer in Marvel Comics has had several forms, including a really old man. میگه خب این تینکرری که ما دیدیم توی کامیک ها شکل‌های مختلف داشته، مثلا بیشتر مثلا یه پیرمردی بوده که کارهای علمی اینا انجام میداده و اینا. This seems to be a very different take on that. ولی به نظر میاد اینجا چیزتون خیلی تغییر کرده. یه زنه در واقع، یه دختره. What makes her tink? گفت حالا چی میشه که اون تینک میکنه؟ تینکرر یعنی چرا تینکرر شده؟ فکر نمیشه تینکرر. تینک با تی اچ نوشته نمیشه، با تی آی ان کی که الان تو دیکشنری میشه قلقم کردن. The Tinkerer is قلقم one کننده. of the oldest Spider-Man villains. He goes back really far into the earliest comics. یه خب تینکرر برمیگرده به یکی از ضد قهرمان‌های اولیه اسپایدرمن، برمیگرده به همون کامیک‌های اولیه‌اش. At his core, he's always been an inventor of weapons for others. He's never gotten into the middle of the fight. میگه خب هسته مرکزی این شخصیت این بوده که همیشه برای بقیه یه سری چیزای کارهای تکنولوژیک انجام میداده، اسلحه طراحی می‌کرد و اینجور چیزا. It's more he's a supplier. What we wanted to do is بیشتر update تامین the کننده Tinkerer بوده. for today and make the Tinkerer more of a presence that we could put at the front lines, not just in the background. ولی خب ما اومدیم تینکرری که ما ساختیم و خیلی امروزی ترش کردیم و به جای اینکه یک شخص پشت پرده باشه که فقط اسلحه تولید میکنه این حرفا، بشه خط مقدم قضیه و ما درگیر باشیم باش. میبینید که دختره میاد و درگیر میشه با اسپایدرمن. So making the Tinkerer a leader of this criminal organization, the Underground, seemed like a way that we can really evolve who the Tinkerer was and who the Underground are as a crime faction. میگه و اینکه خب گذاشتیمش به عنوان رهبر این ارگانیزیشن، سازمان آندرگراند، همین نشون میده اینکه خب چی شده که این شده رهبر اونا و چی میگن پایه ها و منشأ این سازمان آندرگراند اصلا چی بوده in Marvel's New York City. So that was the big change, is modernizing the Tinkerer, bringing that character to the front lines and really showcasing technology that we think is more futuristic with this dynamic programmable matter. میگه برای این هدفمون بوده که بیاریمش، تغییرش بدیم، امروزی ترش کنیم، بیاریمش خط مقدم، درگیرش کنیم توی بازی، توی گیم پلی و یه مقدارم این چیزای تکنولوژیک رو باهاشون همراه کنیم که یه سری ویژگی‌های تکنولوژیک تو بازی به وجود بیاد. Those were the big thoughts that we had. It seems like you thought a lot about color too, like Roxxon is red, the Underground's purple, which happens to be the same color as the Prowler. یا از طرف به نظر میاد که خیلی به رنگ‌های این دشمنات هم دقت کردین. راکسان ها قرمزن، تینکرر ها بنفشن و پراولر یکی از شخصیت‌های اسپایدرمن میگه اون که میاد، اون سبزه که میاد. An iconic character in Miles's life. What are your thoughts on the Prowler? میگه که پراولر یکی از شخصیت‌های تاثیرگذار توی داستان مایلزه که این Prowler's super cool. It's a great character. از زیر سوال در رفت. گفت پراولر شخصیت خفنیه، خیلی آدم کولیه اینا. نگفت که اونم حضور داره تو بازی. احتمالاً یکی از سورپرایزاشون هم پراولره. Love it. On so we've seen Tinkerer, we've seen Rhino, and one of the draws of the first game was we had a huge rogues gallery of some of the most iconic Spider-Man villains. Maybe not saying specifically who's in it, but like, is that something that's going to carry over to this game, or are you going to focus more specifically on like Miles villains? Like, how are you guys going to walk that balance? میگه خب ما تو بازی اول دیدیم که شما خیلی از ویلن ها یا ضد قهرمان ها رو آورده بودین. راینو بود، اسکورپیو بود، الکترو بود، دیکی بود، فیسک بود و دیگه یادم نمیاد کی بود. با اون یکی پرواز میکرد، هاک بود، چی بود؟ اونی که پرواز میکرد. میگفت همه اینا رو آورین، آیا شخصیت ها قرار برگردن؟ همون ویلن های دکتر آکتوپوس هم بود. میگفت اینا قرار برگردن یا نه قرار ویلن های مخصوص خود همین دنیای کامیک های مایلز رو ببینیم توش. Yeah, so the Miles comics are roughly, they're coming up to 10 years, now of comics. And the Rogues Gallery for Miles specifically is much smaller than for Peter Parker. میگه خب الان مایلز تقریبا 10 ساله که کامیک ها شروع شده به نوشته شدن و اینا و خب اون دشمن ها و ضد قهرمان هاش خیلی کوچیک‌تر از اون دشمن ها و ضد قهرمان ها هستن که دنیای مثلا پیتر قرار دارن. So as you guys saw, we did bring Rhino back in, and I'll just make a note about Rhino. What was really compelling to us is if you think of Marvel Spider-Man as the first story. میگه و خب مثلا به همین دلیل مثلا ما راینو رو برگردوندیم و خب حالا میخوایم یه بک
فلش بکی بزنم به نسخه اول اسپایدرمن، یعنی مارولز اسپایدرمن و اون تریپی که بین راینو و مایلز بود. For the first chapter of Miles' origin story, there's this iconic mission. Sorry, small spoilers for people that. یه اسپویلر کوچیک داره اینجا که همون چپتر اول مایلز با راینو درگیری اتفاق میفته بینشون. Where Miles and Rhino have an encounter, sort of a kind of a scary stealth section with Rhino. که خب یه درگیری با هم دارن که ولی یه مهارت کاملا مخفی کاریه. مارز باش درگیر نمیشه، یادتون باشه همش ازش دستش فرار میکنه. So we thought it was really interesting if we can bring Rhino back into our game, but through the idea that now he's a Spider-Man, and what would that be like? خب ما خیلی دیدیم ایده جالبی میتونه باشه که حالا راینو رو برگردونیم، اما این بار مایلز یا اون پسر ترسویی که هیچ قدرتی داره، نقاط قدرتی نداره نیست، الان میاد و باهاش درگیر میشه، مشت میزنه تو صورتش. He almost can get a little bit of revenge. So we انتقام really ازش enjoyed بگیره. bringing Rhino back for that. But when you think about Miles Rogue's gallery, it is not as deep. But we wanted to make sure our story was centered around conflicts that were nice and clear, characters that we could tell arcs on both the hero and the villain side. And that meant a smaller roster, right? Like میگه ولی خب برای همین مثلا راینو رو برگردوندیم اینا برای چیزای جالب داستانیش. اما خب اگه بخوایم منطقی باشیم مارس خیلی ضد قهرمان‌های کمتری داره، برای همین ما اومدیم بیشتر قطعاً به اون تعدادی که تو اسپایدرمن اصلی بود نیست، مثلا 5 تا 4 تا اینجور چیزا باس مختلف داشتیم که توی بخش مختلف باشون درگیر می‌شدیم. اینجا تعدادشون کمتره ولی قطعاً اونایی هستن، ویلن‌های خاصی که مخصوص مال مارس هستن و به داستانش هم ربط داره. I think a focused roster in this game where Miles is on his coming of age journey, it felt like the best way to complement the story we were trying to tell. و نکته جالبی میگه این بازی بیشتر روی این تمرکز داره که مایلز چجوری به بلوغ میرسه، بهتر میشه و حول محور بیشتر خود مایلز میچرخه تا اینکه حالا بخواد درگیر بشه با چه میدونم با ویلن های مختلف دیگه. الان یه راکسان هست که حتما یه ریس داره، یه آندرگراند هست که یه ریس داره، چیز هم هست، راینو هم هست، احتمالاً یه دونه دیگه هم هست که اونم مخفی و اون رئیس همه اینا بود و اینا باهاش درگیر میشه. اون دیگه سورپرایز قضیه است. Jumping back to that the Rhino fight at the beginning of the game is just a big spectacle. Like it's pretty spectacular, like no pun intended, but like it's just like putting stuff like that together. Are you guys trying to outdo yourself from the last game? Because that game is also full of a big spectacle. Like میگه اون صحنه که با راینو درگیر میشه و اینا خب یه صحنه خیلی بزرگ و پر جزئیات و خیلی خفن و ایناست. میگه قصدتون چیه؟ میخواین از اون چیزای خفنی که تو نسخه اول اتفاق افتاده اینجا هم بالاتر بزنید و کارهای بزرگتری انجام بدید؟ do you feel like you've reached a point where it's like even bigger this time? میگه احساس کنید که آیا توی این بازی کارهای بزرگتری انجام دادین؟ I think the wonderful thing about Insomniac Games is we never rest in our success, right? So Marvel Spider-Man is an amazing game. We all love it. I mean, people are still playing it today. It's incredible. میگه خب یکی از خوبی‌های اینسامنیاک اینه که ما هیچ وقت به خاطر پیروزی هامون دیگه نمیشینیم خیالمون راحت که اوکی ما برنده شدیم، ما اسپایدرمن خیلی بازی خوبی بود، نمیدونم فروش خوبی داشته، اینا بی خیال بشیم و بشینیم دیگه همون رو هی تکرارش کنیم. ما همش دنبال این هستیم که همون چیز قبلی خودمون رو هم بهتر کنیم. But we knew there are areas that we could improve upon, and one of them was trying to get more of a seamless cinematic experience. میگه ولی خب خودمون میدونستیم که باز هم یه سری نقاط تو همون خوبیایی که مثلا توی اسپایدرمن 1 بود، یه نقاط ضعفی بود که میتونستیم اونا رو بهتر کنیم. مثلا سینماتیک هامون، کاتسین هامون میتونه سیملس تر باشه، یعنی با گیم پلی خیلی در هم آمیخته تر باشه که مثلا چه میدونم وسط کاتسین لودینگی وجود نداشته باشه. شما از توی بازی میری تو کاتسین، بعد تو کاتسین میری تو بازی بدون که هیچ لودینگی دیده باشی، انگار داری یک فیلم تعاملی رو بازی می‌کنی. میدونی؟ یعنی داری بازی می‌کنی، میره توی کاتسین داستان سرایی میشه برات، از دوباره بازی می‌کنی، اصلا از دنیا بیرون کشیده نشی. An immersive cinematic experience that flowed very naturally from gameplay into cinematic moments back into gameplay again. همون چیزی که بهتون گفتم، این که از تو سینماتیک بریم تو گیم پلی و این جریان بازی ادامه پیدا کنه، با لودینگ و این چیزا استاپ نشه. So that was one of our core pillars, is how do we take our set piece moments and make them even more spectacular by removing any rough edges in them and bringing the peaks higher, right? So whenever we are doing an activity, like for instance on the bridge, I'm doing what is you would consider maybe a QTE, but I have to web up a bus, right? But I'm using my web shooter. So it is a systemic move, just presented in a more exotic way.
میگه ولی در همین قضایای چیز اینکه اوکی کاتسین گیم پلی اینجوری نبوده که کاتسین های چیزی باشه منفعلانه باشه. شما من اومدم درسته شاید به نظرتون مثل اونا کیوتیه ولی در واقع شما دارید بازی میکنید حتی همون کاتسین ها رو هم. مثلا روی اون تصویر پل که مثلا اتوبوس داره میفته پایین میگه شما وقتی تارتون رو میزنید به اون اتوبوسه شما دارید تار رو میزنید با دکمه آر1 تون. بنابراین شما توی اون نقش دارید و دارید همون شما توی در حین بازی آر1 میزنید که تار پرت کنه، در کاتسین هم آر1 میزنید که تار پرت کنه و اینجوری در یک صحنه خاص پرهیجان شما هم نقشی توش دارید. So we try to make sure any of our more exotic sequences felt like actual gameplay with the buttons that you would use in normal gameplay. So میگه بنابراین سعی کردیم همین صحنه‌های خیلی خفنی که آره شاید نمیشه توی گیم پلی از پیاده سازیش کرد هم شما با فشار دادن یه دکمه یا جهت دادن و اینجور چیزا نقش توش داشته باشین و حس کنید دارید گیم پلی رو بازی می‌کنید. that was one of our big focuses. یکی از تمرکزاشون این بوده. The other thing I would say is we wanted to make sure that connection between missions and the open world, there was no loading screens, right? So that was a foundational difference that we just had to really be careful in how we constructed our missions. میگه و خب هدف بعدیمون این بود که لودینگ اسکرین نباشه، برای همین باید بین اون کاتسین ها و اوپن وردمون یه جوری مراحل رو طراحی می‌کردیم که لودینگ نخواد. To make sure that you never see a loading screen. هیچ وقت لودینگ اسکرین رو نبینید. In addition to the spectacle missions being better, just smoothing out those transitions has made the game feel, you know, like yeah, we're trying to one up ourselves to answer your question, and it's something that we will continue to build as you know as we move forward. میگه بله صحنه ها رو بزرگتر کردیم، لودینگ ها رو حذف کردیم و چیز کردیم، این جریان رو حفظ کردیم. Now you say no loading screens. That's for the PlayStation 5 version. The PlayStation 4 version, you still have the subway loads. I don't know what you call those. میگه خب تو در تو لودینگ اسکرین ها صحبت کردی، یعنی لودینگ ها. میگه آیا این قضیه بدون لودینگ بودن فقط برای پلی‌استیشن 5 یا نه پلی‌استیشن 4 همین قابلیت رو دارن، یا پلی‌استیشن 5 یا نه پلی‌استیشن 4 لودینگ اسکرین داره و چه میدونم اون قسمتایی که لودینگاش مثلا توی قطار بودیم و اینجور چیزا. Can you tell me about some more differences between the two systems? تفاوت‌های بین دو تا پلی‌استیشن 5 و پلی‌استیشن 4 به اون بگی. The PlayStation 5 one we were just able to take full advantage of all the features in the PlayStation 5. میگه خب ما از تمام ویژگی‌های سخت افزار پلی‌استیشن 5 اینجا استفاده کردیم. And one of those things was graphics fidelity. یکی از اونها کیفیت گرافیکش بود. So you're going to see ray trace reflections everywhere in the game on the تمام بازتاب‌ها ری تریس شدن. PlayStation 5. That is توی not something we're going to PlayStation feature on 5 the 4. روی PlayStation 4 The نیست. haptic controller is going to have a next level of immersion. هپتیک فیدبک، اینکه شما ضربات رو حس کنید، جرقه‌های دست مایلز رو حس کنید توی دسته و کلی چیزایی که حالا ما نمیدونیم، میگه یه لول دیگه از غرق کردن شما توی محیط بازیه. That there will be a rumble on the 4, but the haptics really allow bioelectricity to travel from one side of the controller to the other. میگه البته توی پلی‌استیشن 4 مثلا ویبرا میلرزه، اما توی پلی‌استیشن 5 وقتی میخواد ضربه الکترو بایوشو بزنه، بایو الکتریکشو بزنه، قشنگ حس می‌کنی الکتریسیته از این ور دست میره اون ور دست و اینا. It makes the web swings feel that much more visceral when there's resistance on the trigger. یا تریگرها اینا توی پلی‌استیشن 5 وقتی شما دارین تار پرت کنید و بین ساختمونا تاپ میزنید، اون تاره فشار تار رو زیر این دستتون حس میکنید، این که تاره داره کش میاد چیز میشه، هر چقدر کششش بیشتر باشه این دکمه رو سفت‌تر میشه فشار دادنش. As you feel the connection of a web and the tension as you swing through. میگه وقتی تار با اون دیوار برخورد میکنه، برخوردش رو توی این حس میکنید و زمانی که تاپ میخورید تابش رو هم توی این چیز حس میکنید. So we have those wonderful features. عالی. The SSD obviously اینا مال ویژگی‌های allows us دسته to بود. have if you die or if you're wanting to fast travel near instant load. So just fade down, fade up. You're going to keep playing the game. So میگه SSD هم به اون کمک کرده که مثلا اگه کشته بشید یا مثلا بخواید فست ترافل کنید تقریبا بدون هیچ لودینگی سریع بره. near instantaneous یعنی نزدیک به لحظه‌ای، یعنی میاد تق تق رفت دیگه. We have no loading screens in the PS4. We would have loading screens on those fast travels or deaths. ولی تو پلی‌استیشن بعد نکته که میگه خیلی جالبه، ببین میگه تو پلی‌استیشن 4 بله برای اگه بمیری یا مثلا بخوای فست ترافل کنی قطعا لودینگ خواهی داشت، ولی در خود گیم پلی لودینگ نیست، برای که مراحل بازی جوری طراحی شده که وقتی شما دارین کاتسین رو میبینین اون پشت داره مرحله بعدی لود میشه. این خیلی نکته خوبیه. So those are fundamentally some of the differences between the two systems.
I would say as a gameplay تفاوت‌های اساسی اینا experience, بودن. they should feel in parity. Like it's not going to make one game doesn't feel, much different than the other. از نظر گیم پلی کاملا شبیه هم دیگه هستن. اینجوری نیست که اون یه بازی دیگه باشه اون یه بازی دیگه باشه. بازی‌ها اینه همن. But those enhancements that we're talking about really add up to make it feel like this is the definitive Spider-Man experience on PlayStation 5. ولی اون ویژگی‌های پلی‌استیشن 5 که بهتون گفتم باعث میشه که نسخه پلی‌استیشن 5 نسخه انگار یه جورایی نهایی باشه دیگه. یعنی بهترین تجربه که میتونید از این اسپایدرمن داشته باشید نسخه پلی‌استیشن 5. And the 4 feels great. It looks pretty, but it really is a binary difference when you play the 5. That's a good way to end it. و 4 هم بازی خوبیه. یعنی نسخه پلی‌استیشن 4 هم بسیار بازی خوبیه و حال میکنید یه تجربه از اسپایدرمنه و اینجوری نیست که فکر کنید یه نسخه خیلی بدتر و اینا. نه، ویژگی های پلی‌استیشن روی اون نسخه پلی‌استیشن 5 هست، اون ویژگی ها روی پلی‌استیشن 4 نیست، ولی به هر حال اون هسته بسیار خوب گیم پلی اسپایدرمن که ما تو نسخه یکش روی پلی‌استیشن 4 بازی کردیم و حال کردیم قطعا توی مورالز هم هست. و خب اینم از مصاحبه گیم اینفورمر با برایان هورتون، کارگردان اسپایدرمن مورالز. امیدوارم لذت برده باشین از این مصاحبه و ترجمه هم اوکی بوده باشه و فهمیده باشین چی به چیه و هایپ شده باشین براش. کمتر از یک ماه دیگه قراره تجربه کنیم اینا رو، حالا چه روی پلی‌استیشن 4 چه اگه بتونیم پلی‌استیشن 5 که حالا فعلا محاله فکر نکنم به راحت گیر بیاد. اما میگم خیلی نکات جالبی رو گفت، اینکه اینقدر به جزئیات دقت کردن، همین کیلویی بازی نمیسازن، به همه چیز توجه میکنن و برای همینه که وقتی میاد آدم با تمام وجود دلش میخواد اون بازی رو بگیره، هایپ میشه براش، چون چشم انسان زیبایی و کیفیت و جزئیات رو تشخیص میده و میره به سمتش. به هر حال امیدوارم لذت برده باشید. اگه لذت بردید صفحه برنامه گیم شو رو سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک بزنید و اگه دوست دارید از برنامه حمایت مالی بکنید به برنامه گیم شو که لینکش همیشه تو توضیحات سر بزنید و هر چقدر که دوست داشتین از برنامه حمایت مالی بکنید. مرسی که تو این قسمت با من بودین. تا قسمت سوم که مصاحبه با صدا پیشه مایلز مورالز. خدافظ.